فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. باز هم خوشحالیم که موقعیتی دیگری برامون الله متعال فراهم کرد، فرصت دیگری رو برامون ایجاد کرد تا بتونیم تأمل داشته باشیم و زمزمه کنیم از کاری رو، دعاهایی رو، نیایش‌هایی رو، ستایش‌هایی رو که در ضمن مهمترین رکن عبادی خودمون یعنی نماز به زبان میاریم. رسیدیم به اذکار و دعاهایی که در سجده برامون در سنت نبوی اومده و گفتیم که بارزترین و بیشترین دعا یا ذکری که در سجده هست سبحان ربی الاعلا بود و در بعضی از روایت ها سبحان ربی الاعلا و بحمدی. علو و کبریا، مقام بالای پروردگار متعال رو به زبان آوردن و کمال اون رو با حمد او اعتراف کردن، یعنی خود را هیچ دانستن و همه چیز رو از او دانستن. بعد از اینکه ما خود رو هیچ میدونیم و همه چیز رو از او میدونیم، به طور طبیعی مطالب و مسائل بسیار زیادی رو در این میان باید در ذهن خودمون داشته باشیم. یکی از این نکته ها بحث تنزیه پروردگار متعال از شرک است و کمال رب ذوالجلال رو اعتراف کردن است و حاکمیت مالکیت وسیع و گسترده و جامع او رو اعتراف کردن است. این مفهوم در رکوع هم اومده و در سجده اومده با این الفاظ: سبوح قدوس رب الملائکه و الروح. حضرت عایشه رضی الله عنها میفرمایند که پیامبر صلی الله علیه و آله کان یقول فی رکوعه و سجوده. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله در رکوع و سجود خودشون، در هر دوی اونها، چون این ذکر هست، میگفتند که سبوح قدوس رب الملائکه و الروح. امام بخاری این روایت رو آوردن. سبوح قدوس رب الملائکه و الروح، تنزیه و پاکی یاد کردن پروردگار متعال از هر گونه نقص، کمال صفات او رو اعتراف کردن، اثبات قدوس، در کمال همه صفات اون رو دانستن و حاکمیت و عرصه پادشاهی و ملک او رو بر همه چیز اعتراف کردن. رب الملائکه و الروح، حاکمیت سلطه‌ای که هیچ فرشته هم بدون امر او قدمی بر نمیداره، سخنی رو نمیگه، حرفی رو به زبون نمیاره. بقیه خلائق که جای خودشون دارن، بقیه خلائق در واقع زیر امر و نهی زندگی سپری میکنند که این امر و نهی از طریق ملائکه که بندگان خاشع و خاضع مطیع پروردگار متعال هستند داره اجرا میشه. کل این جهان رو الله متعال اداره میکنه
و ملائکه رو در تنفیذ امر خودش مأموریت میده. تتنزل الملائکه والروح فیها باذن ربهم من کل امر. ملائکه و روح که جبریل باشه همشون با امر الهی، من کل امر، با حکم الهی، زیر باز اذن الهی تمام امور این جهان رو اجرا میکنن. قوه مجری پروردگار متعال هستن. نه به خاطر نعوذ بالله عجز و ناتوانی الله متعال، بل به خاطر علو و جایگاه و مقام پروردگار متعال. گاهی هست که اجرا به خاطر ناتوانی هست، یعنی یه نفر حاکم هست ولی عده‌ای دارن اجرا میکنن، مجری امر حاکم هستن، به خاطر اینکه همه احکام رو نمیتونه حاکم اجرا بکنه. اینجا به خاطر علو و مقام و جایگاه هست. توان الهی و قدرت الهی، اقتدار پروردگار متعال بر هر چیزی هست. در بقیه خلائق خیلی از قوه مجریه، از اجرا کننده ها هستن که طبق سلیقه خودشون اجرای حکم میکنن. خیلی موقع هستن که اصلا نافرمانی حکم میکنن، خیلی موقع هستن که اختلال در نظم میکنن. ولی اینجا ملائکه‌ای به عنوان مجری احکام الهی مقرر شدن که در هیچ عمل کردی، در هیچ حرکت، کوچکترین حرکتی نمیتونن نافرمانی الله رو بکنن. زیر نظر و علم الهی تمام احکام پروردگار و اوامر او رو اجرا میکنن. رب الملائکه و الروح، پروردگاری که مالک، حاکم و مدبر و سلطه اقتدار شامل بر همه جهان داره و ملائکه زیر سلطه او، زیر امر او، زیر حاکمیت علمی و اقتدار حکمی او اجرای احکام الهی رو میکنند، اوامر الله متعال رو اجرا میکنند. اینم بود ذکر دیگه. سبوح قدوس رب الملائکه و الروح. سبوح گفتیم تسبیح، گفتن یعنی تنزیه کردن الله متعال از هر گونه نقص یا از هر گونه شریک، و قدوس یعنی به کمال صفات الله متعال رو اونطوری که شایسته هست مقام او هست، قداست و جایگاه بلند او رو میطلبه ثابت کردن. و رب الملائکه و الروح یعنی حاکمیت و سلطه اقتدار رو بر هر چیزی با اجراء امور توسط ملائکه دونستن. تصور بسیار بسیار عمیق و دقیق و وسیعی هست. هر چی سخن بگیم کم گفتیم، جمله کوتاه هست ولی بسیار پرمعنا هست. سبوح قدوس رب الملائکه و الروح. هر چی هم بگیم کم گفتیم. یادگیریش هم آسون هست، بسیار کوتاه و بسیار عمیق و بسیار ساده، بسیار آسان. این نمونه دیگری بود از کاری که در سجده مشترکاً در رکوع هم از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ثابت است. روایت دیگری که باز هم در ارتباط با مقام سجده میاد، حضرت ابو سعید خدری رضی الله عنه میگن که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند یا معاذ، ای معاذ، اذا وضعت وجهك ساجدا، وقتی که صورتت رو به سجده میذاری بگو اللهم اعنی على شکرک و حسن عبادتک. اللهم اعنی على شکرک و حسن عبادتک. در خارج از نماز این دعا
بخش ابتدایی هم داره، میگیم که اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. پروردگارا به من کمک کن، یاری هم بده بر یاد خودت، بر شکر خودت و بر عبادت درست شایسته خودت. در خارج از نماز وقتی که ما میگیم یاری هم بده بر ذکر، خب یعنی مقامت، یعنی یاد داشتن حاکمیت و سلطه تو، بیاد داشتن پادشاهی و الوهیت تو، بیاد داشتن رحمت و مغفرت تو و تمام اون چی که مرتبط با صفات و جمال و جلال رب ذوالجلال است. اما چون در نماز خودش ذکر هست دیگه این بخش رو ما نمیگیم اللهم اعنی علی ذکرک، میگیم اللهم اعنی علی شکرک. شناختیم تو رو، یا میشنا یا اعتراف به مقامت میکنیم. در مقابل این شناخت یا این اعتراف یاری هم بده که بتونم شکر تو رو به جا بیارم. شکر در مقابل نعمت ها و بزرگترین نعمت شناخت او هست، نعمت معرفت او هست، نعمت علم به مقام و جایگاه او هست، نعمت علم به نهایت و عاقبتی که به سمت او داریم میریم هست. چه بسیارن کسانی که از این نعمت بی خبرند، بی بهره هستند، نمیدونن از کجا اومدن و به کجا دارن میرن. چه بسیارن کسانی که بهشون گفته نشده یا بهشون نرسیده یا محروم موندن از این موقعیت. چه بسیارن کسانی که این حقیقت در ذهنشون مشوش شده، در ذهنشون کمرنگ شده. موقعیتی که علم و آگاهی و خرد ایمانی برامون ایجاد کرده، علم و آگاهی و خرد اسلامی و دینی. میدونید چقدر ارزشمند است لحظاتی که شما قرآن رو به بغل میگیرید یا به دست میگیرید و زمزمش میکنید. چه بسیارن کسانی که این نعمت رو ندارن یا محرومن یا نمیتونن، اصلا خوندن نمیدونن و اصلا آشنا نباشن از این. در این دنیا بیش از 250 دین و آیین هست، هر دین و آیینی باوری داره، از پرستش گاو بگیرید تا پرستش بت و امثال اینا. ولی من و شما رو الله متعال با نعمت خودش نوازید، او رو شناختیم، یکتایی او رو پی بردیم، عظمت و کبریای او رو در دل گذاشتیم، در هر چیزی اثر حکم و پادشاهی او رو دیدیم، قدرت، هیمنت، رحمت، مغفرت و بخشش و کرم او رو احساس کردیم در هر چیزی. نعمت بسیار بزرگی است. اللهم اعنی علی شکرک. تا شکر این نعمت رو بگم، بر اساس و بر مقتضای این نعمت قدم بردارم، بر اساس و مقتضای این نعمت سعی و تلاش کنم، بر اساس و مقتضای این نعمت زندگی خودم رو سپری کنم. بعد از این نعمت دین نعمت‌های بسیار زیادی هست. از سلامتی جسمی و روحی و روانی بگیرید تا نعمت‌های بیرونی که 24 ساعت هممون ازش بهره مند هستیم. امنیت نعمتی هست. شکر این امنیت رو چطوری به جا بیاریم؟ در سایه این امنیتی که داریم زندگی میکنیم. آیا میدونید کسانی که در شرایط ناامن دارن لحظات رو میگذرونن، هر لحظه‌ای لقمه‌ای رو به دهن میذارن، ترس این هست که بمبی بر سرشون ریخته بشه. آیا فکر کردید اون
سختی که یک فقر زده و مصیبت زده داره اون رو پشت سر میذاره در شب و روز. آیا احساس کردید درد و رنجی که یک مریض دشوار داره باش دست و پنجه نرم میکنه؟ آیا احساس کردید فلاکت بیچارگی که یک انسان در درگیری های اجتماعی داره ازش میگذره؟ همه اینها نعمت هست، نعمت های بسیار زیادی، هر چی بگیم کم گفتیم. سلامتی تاجی بر سر هر انسان سالمی هست که فقط انسان مریض اون تاج رو میبینه، خودش احساس نمیکنه که تاجی داره. وقتی داخل بیمارستان برید، هر بخشی از این بیمارستان رو نگاهی بندازید، اون موقع میفهمید که چه دنیایی هست مریضی ها و سلامتی چقدر عظیم و بزرگ هست. فراغت، وقت، فرزند، امکانات، هر چی بگیم کم گفتیم. شکر الهی رو به جا آوردن یا اینکه توفیق شکر رو حاصل کردن خودش مستلزم شکر است، خودش بزرگترین نعمت است. از الله متعال میخوایم که ما رو غافل نگه نداره یا ما رو غافل نکنه یا ما رو از غفلت نجات بده از اینکه نعمتهای او رو فراموش بکنیم، به خود و داشته خودمون مغرور بشیم و منشأ داشته ها که او هست رو بیاد نداشته باشیم و فراموش کنیم. در نتیجه به طور طبیعی حسن عبادتی هم در این میان نخواهد بود، اطاعتی هم در این میان نخواهد بود. با هم میگیم اللهم اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. الله یار و نگهدارتون.